أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: امروز هم به نقل روایاتی از زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که اندکی بعد از غزوه بدر رخ داده است می‌پردازم. در تاریخ روایات پذیرفتن اسلام داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابوالعاص به این صورت ثبت شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جمادی الاولی سال ششم هجری قمری لشکرکشی به رهبری حضرت زید بن حارثه به مقام عیس فرستادند. عیس در فاصله 4 روزه مدینه قرار دارد. وقتی مسافت را به صورت روز ذکر می کنند، مورخان می گویند که سفر 1 روز شامل 12 مایل است. به این ترتیب این مکان در فاصله 48 مایلی از مدینه واقع شده است. برخی از جزئیات این سفر به شرح زیر است. در جمادی الاولی سال ششم پس از هجرت، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لشکرکشی متشکل از 70 نفر از صحابه را به فرماندهی زید بن حارثه از مدینه اعزام فرمودند. دلیل این غزوه این است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از نزدیک شدن کاروانی از قریش مکه از شام مطلع شده بودند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این لشکر را اعزام فرمودند و هدف کاروان تجاری حمله به مسلمانان و شروع غزوه در بدو ورود بود. با وجود این لشکر اصحاب این قافله را متوقف کرد و اموالشان را تصرف کرد. حتی تعدادی اسیر هم گرفتند. از جمله این اسرا ابوالعاص هم بود. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین این مطلب را چنین بیان می کنند: ابوالعاص بن ربیع نیز از جمله اسیران بود که در غزوه عیس اسیر شد. وی داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و از نزدیکان حضرت خدیجه رضی الله عنها بود. پیش از این در غزوه بدر نیز اسیر شد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را آزاد کردند، به این شرط که چون به مکه رسید دخترشان حضرت زینب را به مدینه بفرستد. ابوالعاص به عهد خود وفا کرد، اما شخصا مشرک بود. وقتی زید بن حارثه او را گرفت و به مدینه آورد، شب شده بود، اما به نحوی به حضرت زینب خبر داد که من اسیر شدم و به اینجا آوردم. در صورت امکان ببین آیا می توانی کاری برای آزادی من ترتیب بدهی؟ پس چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اصحابشان مشغول نماز صبح بودند، زینب از خانه خود با صدای بلند اعلام کرد: ای مسلمانان، من ابوالعاص را پناه دادم. چون رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نمازشان را تمام کردند، رو به اصحاب کردند و فرمودند: هرچه زینب گفته شما شنیده اید، به خدا سوگند من از این امر اطلاع قبلی نداشتم، اما امت مؤمنان مانند یک نفس است.
اگر یکی از آنها کافی را حفظ کند عزتش واجب است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو به زینب کردند و فرمودند ما به هر کس پناه می‌دهی امان داده ایم و مالی که از ابولاس در این غزوه به دست آمده بود بهش بازگردانده شد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وارد خانه زینب شدند و به دخترشان نصیحت کردند برای ابولاس بسیار مهمان نواز باش، اما با او در گوشه نشینی ملاقات نکن، چون در شرایط قانونی ملاقات با او حلال نیست. پس از چند روز اقامت ابولاس به مکه رفت، اما این بار بازگشت او به مکه برای اقامت دائم نبود، زیرا به سرعت تمام امور خود را ترتیب داد و به سوی مدینه راهی شد و با خواندن کلمه شهادت به مدینه رفت و به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و مسلمان شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زینب را بدون نکاح جدید نزد او فرستادند. در روایات خاصی نیز آمده است که نکاح حضرت زینب و ابولاس از نو انجام شده است، اما روایت اول معتبرتر و موثق‌تر است. از اینجا نیز فتوا می‌گیریم که اگر زنی به دلیل کفر شوهرش خواستار جدایی شد، پس از ایمان آوردن نیازی به نکاح دیگری نیست. حضرت زینب پس از پذیرش اسلام از سوی همسرش عمری نگذشت و در سال 8 هجری از دنیا رفت. حضرت ام ایمن، حضرت سوده، حضرت ام سلمه و حضرت ام عطیه به راهنمایی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بدنش را شستشو دادند. حضرت ام عطیه روایت می‌کند که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به آنها دستور دادند که بدن دخترش را بشویند و فرمودند از سمت راست بدن و آن قسمت، یعنی از بدنی که هنگام وضو شسته می شود، بشورید. در روایتی دیگر تفصیل آنچنین آمده است که حضرت ام عطیه میگویند هنگامی که دختر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زینب رحلت کرد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ما فرمودند بدن او را به تعداد فرد بشویید، بارها، یعنی 3 یا 5 بار، و بعد از شستشوی 5 مقداری کافور بمالید و هنگامی که از شستن بدنش فارغ شدی مرا آگاه کنید. او میگوید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر دادیم و ایشان ایزار، یعنی زیر جامعه خود را به ما دادند و ما را فرمودند از این شعار درست کنید. ایشان لباسی که به دور پشت بسته می شود یعنی ایزار را به ما دادند و شعار لباسی است که به دور بدن قرار می دهند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز میت را اقامه فرمودند. سپس داخل قبر شدند و دخترشان را به خاک سپردند. حضرت زینب 2 فرزند علی و امامه از خود به جای گذاشتند. در روایتی آمده است که علی در کودکی از دنیا رفت و در روایتی دیگر به سن بلوغ رسید. ابن عساکر نوشته است که در غزوه یرموک به شهادت رسید. در فتح مکه پشت سر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سوار شد. در رابطه با حضرت امامه آمده است که پس از رحلت حضرت فاطمه حضرت علی با او عقد کردند. تجارت حضرت ابولاس تماما در مکه بود، لذا نتوانست در مدینه بماند و پس از پذیرش اسلام از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اجازه گرفت و به مکه بازگشت. وی به دلیل اقامت در مکه در هیچ غزوه‌ای که در سال 10 هجری به رهبری حضرت علی اعزام شد فرصت شرکت نداشت. حضرت علی پس از بازگشت از یمن وی را به عنوان استاندار یمن منصوب کرده. پس از رحلت حضرت زینب حضرت ابوالعاص عمری زیادی نکرد و در سال 12 هجری قمری از دنیا رفت. حضرت میرزا بشیر احمد با اشاره به حضرت ابوالعاص و رضایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنین نوشته‌اند: داماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابوالعاص بن ربیع از نزدیکان حضرت خدیجه یعنی برادرزاده آن حضرت بود. با وجود مشرک بودن رفتار او با همسرش بسیار محبت آمیز بود و پس از مسلمان شدن رابطه زن و شوهر نیز خوشایند بود. از این رو
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بارها از ابولاس در این زمینه تمجید می کردند و می فرمودند که با دخترشان رفتار خوبی داشته است. ابولاس در عصر خلافت حضرت ابوبکر در سال 12 هجری قمری رحلت کرده، اما همسر آن بزرگوار در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفت. روایات پیشین در خصوص ولایت احدی حضرت علی کمی مشکوک به نظر می رسند. دخترش امامه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وی را بسیار عزیز می پنداشتند، پس از رحلت حضرت فاطمه به عقد حضرت علی در آمد ولی فرزندی نداشت. غزوه سویک در ذی‌الحجه سال 2 هجری قمری اتفاق افتاد. علت غزوه سویک این است که وقتی مشرکان شکست خورده و اندوهگین به مکه بازگشتند، ابو سفیان به خود اجازه نداد روغن بر روی خود بریزد و سوگند یاد کرد که غسل نکند تا اینکه انتقام آنچه در غزوه بعد رخ داده است از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اصحابشان نگیرد. در روایتی آمده است که ابو سفیان با 200 سوار به راه افتاد و در روایت دیگر با 40 سوار برای وفایی به نصر خود به راه افتاد. او راه منظم مدینه را در پیش نگرفت و به سوی نجد حرکت کرد. هنگامی که به بالای دره عناد رسید، در نزدیکی کوه یتیب که تقریبا در 12 مایلی مدینه قرار دارد اردو زد. عناد یکی از 3 دره معروف مدینه است که بین مدینه و احد قرار دارد. شبانه به راه افتاد و در تاریکی شب به قبیله بنی نظیر رسید. وقتی به حی بن اخطب رسید در خانش را زد، اما باز کردن در امتناع کرد. ابو سفیان سپس نزد سلام بن مشکم که در آن زمان رئیس و خزانه‌دار قبیله بنی نظیر بود رفت. ابو سفیان برای ورود از او اجازه گرفت و او نیز اجازه داد. از او پذیرایی کرد و غذا و نوشیدنی داد و تمام مسائل محرمانه مردم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را مطرح کرد، به این معنا که او را از برنامه روزانه پیامبر، کاری که در اهل از انجام می‌دهند و کجا آگاه کرد. سپس ابو سفیان در اواخر شب از آنجا حرکت کرد و نزد یاران خود بازگشت. سپس عده‌ای از قریش را به محلی به نام اریس در حومه مدینه فرستاد. اریس باغ خرماست که در 3 فرسخی مدینه قرار دارد. در آنجا چند نخلستان خرما را آتش زدند و مرد انصاری را که به همراه یاورش کشتند. در روایتی آمده است که این انصاری حضرت معبد بن عمر بوده است. هنگامی که ابو سفیان احساس کرد که نظرش از خسارت وارد شده، به نوعی انتقام گرفته و آتش انتقامش تا حدودی فروکش کرده است، با لشکریان خود به سوی مکه بازگشت. همچنین آمده است که ابو سفیان در همان شبی که با سلام بن مشکم ملاقات کرده بود این کار را انجام داد. در هر حال هنگامی که مردم از این امر مطلع شدند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابولبابه بشیر بن عبدالمنذر را به معاونت خود منصوب کردند و 22 ماه هجری روز 5 یکشنبه به همراه 200 نفر از اصحاب از مهاجرین و انصار در تعقیب او به راه افتادند تا این که به قرقرة الکدر رسیدند. قرقرة الکدر مکانی است در نزدیک الحزیه در حومه شهر کدر مقدن 96 مایلی از مدینه فاصله دارد. همچنین ذکر شده است که این محل آبیاری بنی سلیمان بوده است. به هر حال ابو سفیان و لشکریانش همچنان بی سر و صدا فرار می کردند و به پرتاب کیسه های جو ادامه می دادند و این خوراک سفر عادی آنها بود. مسلمانان به چیدن آنها ادامه دادند و به همین دلیل به آن غزوه سویک می گویند، زیرا غزوه جو بود. جو در زبان عربی سویک گفته می شود. ابو سفیان و لشکریانش فرار کردند و مسلمانان نتوانستند آنها را بگیرند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه بازگشتند. هنگامی که اصحاب در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برمیگشتند، پرسیدند ای رسول خدا، آیا فکر میکنید که این غزوه
از جانب ما بوده است؟ ایشان پاسخ دادند بله، این یک قسمه بود. چه غزوه اتفاق افتاده باشد یا نه؟ تفصیل اون در سیرت خاتم النبیین به شرح زیر اومده است. ابو سفیان بعد از بدر نظر کرده بود که تا انتقام گرفتاران بدر را نگیرد، از رابطه با همسرش و مالیدن روغن به موهایش خودداری کند. اینطور چند ماه پس از بدر در ماه ذی‌الحجه ابو سفیان با 200 نفر از افراد مسلح قریش از مکه به راه افتاد و از طریق نجد به مکانی نزدیک به مدینه رسید. پس از رسیدن به آنجا لشکر خود را در فاصله ای از مدینه ترک کرد و در پرده تاریکی شب به منزلگاه حیی بن اخطب که رئیس قبیله یهود بنی نظیر بود رسید و از او کمک خواست. با این حال از آنجایی که حیی هنوز تا حدودی عهدنامه و قرارداد خود را به خاطر داشت نپذیرفت. از آنجا که او قراردادی داشت نه کمکی به او کرد و نه از او محافظت کرد. سپس ابو سفیان مخفیانه به خانه یکی دیگر از سران بنی نظیر به نام سلام بن مشکم رفت و از او در برابر مسلمانان حمایت کرد. این مرد بدبخت اما با جسارت تمام پیمانها و قراردادهای او را نادیده گرفت و به گرمی از ابو سفیان به عنوان مهمان شب پذیرایی کرد و اطلاعات مخفیانه مسلمانان را به او منتقل کرد. قبل از طلوع فجر ابو سفیان مرخصی گرفت و با رسیدن به لشکر خود گروهی از قریش را برای یورش به دره‌ای به نام اریس که در نزدیکی مدینه قرار داشت فرستاد. در این دره‌ای بود که حیوانات مسلمانان در آن چرا می‌کردند و در فاصله 3 فرسخی مدینه قرار داشت. به احتمال زیاد ابو سفیان از طریق سلام بن مشکم از این امر آگاه شده بودند. هنگامی که این گروه از قریش به دره اوریس رسید، خوشبختانه در آن زمان حیوانات متعلق به مسلمانان در آنجا نبودند. هرچند مسلمانی از انصار و یاران او در آن زمان حضور داشتند. قریش هر دو را دستگیر کردند و بی‌رحمانه به قتل رساندند. سپس خرماهای آن منطقه را آتش زدند و خانه ها و کلبه های کوچکی را که در آنجا بود به آتش کشیده و به اردوگاه ابو سفیان برگشتند. ابو سفیان که این موفقیت را وفایی به عهد خود می‌دانست، به لشکریان دستور بازگشت داشت. از سوی دیگر هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از حمله ابو سفیان مطلع شدند، با گروهی از صحابه در تعقیب او به راه افتادند. اما از آنجایی که ابو سفیان دوست نداشت وفایی به عهد خود را به تردید بیندازد، چنان دیوانه‌وار فرار کرد که لشکر مسلمانان نتوانستند او را دستگیر کنند. سرانجام پس از چند روز غیبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه بازگشتند. این غزوه به نام غزوه سویک معروف است، زیرا وقتی ابو سفیان به مکه شتافت، جیره خود را که عمدتاً از سویک یا کیسه های جو تشکیل می شد تا حدودی به خاطر اضطراب و همچنین برای سبک کردن بار خود فرار کرد. در مورد غزوه سویک آمده است که غزوه به این نام پس از غزوه احد در سال 4 هجری نیز رخ داد. از این رو طبری 2 غزوه را به نام سویک ذکر کرده است. یکی قبل از غزوه احد که به جزئیات آن اشاره شد و غزوه دوم بعد از غزوه احد بود. اما کتب تاریخ دیگری مانند سیرت ابن هشام، سبل الهدا و غیره این غزوه را غزوه بدر الموعد نامیده‌اند. همچنین جزئیاتی در مورد این نبرد ارائه خواهم کرد. خلاصه آن که ابو سفیان هنگامی قصد بازگشت در روز احد را یاد داشت، فریاد زد و خطاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت: بین ما و شما عهد بدرالصفرا است. بدرالصفرا محلی بود که عرب در آن تجمع می‌کردند و بازار بود. ولذا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عمر دستور دادند که به آنها بگو انشاءالله قبول کردیم. بنابراین بر اساس این قرارداد بین ابو سفیان و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در احد
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سال بعد به سوی بدر حرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از رسیدن به آنجا 8 شب در کمین ابو سفیان اردو زدند. ابو سفیان به اهل مکه به حامی مرازظهر رفت و در مجنه ماند. مجنه نیز شهری است در چند مایلی مکه در مرازظهر نزدیک جبل الاسفار. پس از آن خشکسالی را بهانه کرد و با قومش به مکه بازگشت. او جرأت بیرون آمدن را نداشت. مردم مکه این لشکر را لشکر سویک نامیدند، زیرا در راه رفتن به آنجا سویک نوشیدنی غلات می نوشیدند. در مورد اولین عید قربان نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از بازگشت از غزوه سویک در سال دوم هجری عید قربان را که اولین عید قربان مسلمانان بود برگزار کردند. روز دهم ذوالحجه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با اصحاب خود به بیرون مدینه رفتند، نماز جماعت را اقامه کردند و حیوان را نیز در آنجا به دست مبارک خود ذبح کردند. در روایتی آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از غزوه بنی قینقاع به مدینه بازگشتند، عید قربان بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و هر کس از اصحابش قربانی داشتند در روز دهم ذوالحجه آنها را ذبح کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اصحاب خود به عید رفتند و در آنجا اولین نماز عید قربان را اقامه کردند. این اولین نماز عید قربان بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب خود را در مدینه به آنجا بردند و در آنجا نیز با دست خود قربانی کردند. حضرت جابر بن عبدالله میگویند پس از بازگشت از غزوه بنی قینقاع در روز دهم ذوالحجه قربانی کردیم. این اولین قربانی بود که در مقابل مسلمانان انجام شد. ما قربانی خود را در منطقه بنی سلمہ انجام دادیم و من تعداد قربانی ها را شمردم. آن روز 17 قربانی شمارش کردم. این روایت از تاریخ طبری است. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین در این باره می نویسند در دهمین سال در ماه ذوالحجه دومین عید اسلامی یعنی عید قربان مقرر شد که در روز دهم ذوالحجه در سراسر جهان اسلام برگزار می شود. در این عید علاوه بر نماز که عید واقعی هر مسلمان واقعی است، بر هر مسلمانی که دارای توانایی است واجب است که 4 پایانی را قربانی کند و گوشت آن را بین اقوام با خویشاوندان و دوستانش تقسیم کند، همسایگان و غیره و خود نیز از آن شریک شود. حضرت میرزا بشیر احمد به تفصیل می‌پردازند تا مردم نیز با معارف اساسی آشنا شوند. اینطور و این متعلق به نحوه توزیع گوشت قربانی است. پس 10 روز عید قربان تا 2 روز پس از آن صدها هزار حیوان بلکه میلیون ها حیوان در سراسر جهان اسلام در راه خدا ذبح می شوند. اینطور با قربانی یادی از فداکاری با شکوه حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل و حضرت هاجره که بزرگترین نمونه آن زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود زنده نگه داشته می شود و به هر مسلمانی توصیه می شود که او نیز آماده باشد تا جان و مال و تمام درای خود را در راه مولا و پروردگارش فدا کند. همانطور که در عید فطر این عید نیز با اتمام یک عبادت بزرگ اسلام برگزار می شود و آن عبادت حج است. نکاح حضرت فاطمه نیز در سال دوم هجری قمری انجام شد. حضرت علی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درخواست عقد با حضرت فاطمه کردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با خوشحالی پذیرفتند. حضرت انس رضی الله عنه روایت میکنند که هم حضرت ابوبکر و حضرت عمر از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درخواست عقد با حضرت فاطمه کردند، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سکوت فرمودند و پاسخ ندادند. با نگاه بیشتر به روایات معلوم می شود که اول حضرت عمر و حضرت ابوبکر و بعد از آن حضرت علی این درخواست را کرده است. با این حال حضرت علی میگویند به محضر رسول خدا صلی الله علیه و سلم رفتم و پرسیدم که آیا
حضرت فاطمه را به عقد من در می آورید؟ جواب دادند برای جهیزیه چیزی دارید؟ گفتم اسب و زره دارم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اسب می خواهی ولی زره را می توانی بفروشی. زره خود را به 480 درهم فروختم و جهیزیه ترتیب دادم. در روایت دیگری آمده است که حضرت علی رضی الله عنه زره خود را به حضرت عثمان فروختند و حضرت عثمان تنها قیمت زره را پرداخت نه تنها قیمت زره را پرداختند بلکه سپس زره را پس دادند. حضرت علی میگویند آن مقدار را آوردم و در دامن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گذاشتم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مشتی از آن را به بلال دادند و دستور دادند مقداری عطر بخرد و برایشان بیاورد. همچنین به دیگران دستور دادند که جهیزه حضرت فاطمه را تهیه کنند. بدین ترتیب تخت و بالش چرمی پر از پوست درختان خرمایی برای او آماده شد. از جهیزیه نیز می توان به این شکل استفاده کرد. برخی میگویند بعد از عقد نیازی به دادن مهریه نیست، اما این مثال نشان می‌دهد که هزینه ها با استفاده از خود مهریه تامین شده است. در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگام ازدواج دختر خود به حضرت علی فرمودند پروردگارم مرا به این امر دستور داده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از بدرقه دخترشان به حضرت علی فرمودند وقتی فاطمه نزد تو آمد به او چیزی نگو تا من نزد تو نیام. حضرت فاطمه آمد و با حضرت ایمن آمد و در قسمتی از خانه نشست. حضرت علی میگویند من هم در قسمتی دیگر نشستم. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشریف آوردند و فرمودند آیا برادرم اینجاست؟ ایمن پاسخ داد برادرتان، اما دخترتان را به عقد او در آورده اید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند بله، زیرا بین این قبیل خویشاوندان یعنی پسر عموها ازدواج می شود. با این وجود او برادر حقیقی من نیست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شدند و از فاطمه خواستند که برای ایشان آب بیاورد. او برخاست و در یک کاسه موجود در خانه برای ایشان آب آورد. آب را گرفتند و مدتی در دهان گذاشتند و دوباره در کاسه ریختند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت فاطمه فرمودند که جلو بیایند و او جلو آمد. مقداری آب بر او و سرش پاشیدند و در حال اقامه دعا برایش فرمودند خدایا او و فرزندانش را در پناه تو از شیطان ملعون قرار دادم. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند به سوی دیگر بنگر. هنگامی که برگشت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بین دوشش آب پاشیدند و با حضرت علی نیز چنین کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خطاب به حضرت علی فرمودند با نام و برکت خدا نزد اهل بیت خود بروید. همچنین در روایت دیگر حضرت علی رضی الله عنه نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ظرفی وضو گرفتند و آن آب را بر او و حضرت فاطمه پاشیدند و فرمودند خدایا هر دو را برکت بده و در وصل اینها برکت بده. حضرت عایشه و حضرت سلمه میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ما دستور دادند که فاطمه را آماده کنیم و نزد حضرت علی بیاوریم. اینطور به خانه برگشتیم و مقداری ماسه نرم که از اطراف بطها برداشته شده بود مالیدیم. یعنی ابتدا خانه را آماده کردند، سپس دو بالشت را از پوست درخت خرما پر کردیم و به دست خود آنها را بالشت زدیم. خرما، کشمش و آب شیرین را برای خوردن و آشامیدن گذاشتیم و همچنین در یک طرف اتاق یک پایه چوبی برای آویزون کردن لباسا قرار دادیم و همینطور مشکیزه به آن آویزان کردیم. عروسی بهتر از حضرت فاطمه نادیده بودیم. شام ولیمه شامل خرما، جو، پنیر، خیس بود. خیس غذایی است که ترکیبی از خرما، کره و پنیر درست می شود. حضرت اسماء بنت قمیس نقل می کنند که در آن عصر این بهترین ولیمه بود. این مراسم ازدواج و شام ولیمه نمونه بزرگی از سادگی است.
ازدواج حضرت فاطمه و حضرت علی در کتاب سیرت خاتم النبیین به تفصیل آمده است. برخی جزئیات اضافی در این مورد وجود دارد که مهم هستند و بنابراین من این موضوع نیز اشاره خواهم کرد. گفته می شود که حضرت فاطمه کوچکترین فرزند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از فرزندان حضرت خدیجه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت فاطمه را برای خود بسیار عزیز می داشتند و بی تردید به دلیل شایستگی های شخصی شایسته ترین این محبت بود. حالا کم و بیش سن او به 15 سال رسیده بود و شروع به دریافت پیشنهاد ازدواج کرده بود. حضرت ابوبکر اولین کسی بودند که برای حضرت فاطمه درخواست کردند، ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ایشان عذرخواهی کردند. سپس حضرت عمر درخواست کردند، اما درخواستشان نیز پذیرفته نشد. پس از این هر دو بزرگوار با قضاوت به این که نیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نسبت به حضرت علی بوده است، به حضرت علی مراجعه کرده و او را تشویق به پیشنهاد برای حضرت فاطمه کردند. حضرت علی که شاید از قبل مشتاق بودند علاقه داشتند، ولی از روی حیا سکوت می کردند. فوراً به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شدند و پیشنهاد دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبلا از طریق وحی الهی به ازدواج حضرت فاطمه و حضرت علی اشاره کرده بودند. از این رو هنگامی که حضرت علی درخواست ازدواج کردند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند پیش از این به من وحی الهی رسیده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از حضرت فاطمه رضایت گرفتند که از روی حیا سکوت کرد. این هم به نوعی بیان پذیرش بود. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جمعی از مهاجرین و انصار را گرد آوردند و ازدواج حضرت علی و حضرت فاطمه را رسما اعلام فرمودند. این واقعه در اوایل یا اواسط سال دوم هجری قمری اتفاق افتاد و پس از آن که غزوه بدر رخ داد. پیشنهاد شد که رخصتانه در ماه ذوالحجه سال دوم هجری برگزار شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را فرا خواندند و از او پرسیدند که آیا چیزی برای پرداخت مهریه دارد؟ حضرت علی پاسخ دادند ای رسول خدا، من چیزی ندارم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند در آن روز، یعنی از غنایم بدر، زره‌ای به شما داده بودم. آن زره کجاست؟ حضرت علی پاسخ دادند آن زره‌ای که دارم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند کافی است، بیار. از این رو این زره به قیمت 480 درهم فروخته شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از همین مبلغ هزینه عروسی را تامین کردند. مهریه‌ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت فاطمه بخشیدند شامل شال دوزی و کوسنی از پوست که برگ خشک خرما پر شده بود و مشکیزه بود. همچنین در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز آسیاب دستی به حضرت فاطمه دادند. زمانی که این ساز و سامان ترتیب داده شد، نیاز به تهیه خانه وجود داشت. شاید حضرت علی در خانه کوچکی که در کنار مسجد ساخته شده بود با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زندگی می کردند. با این حال اکنون نیاز به یک مسکن جداگانه بود که زن و شوهر بتوانند پس از ازدواج در آنجا اقامت کنند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت علی دستور دادند که مکانی برای سکونت هر دو بیابد. حضرت علی موقتاً منزلی را ترتیب دادند و ازدواج حضرت فاطمه برگزار شد. در همان روز بعد از رخصتانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به خانه جدیدشان مشرف شدند و خواستند تا برایشان آب بیاورند و بر آن دعا خواندند و سپس بر حضرت فاطمه و علی پاشیدند ضمن تکرار کلمات زیر که قبلا ذکر کردم: اللهم بارک فیهما و بارک علیهما و بارک لهما نسلها. این دعایی است که پدر و مادر تازه ازدواج کرده نیز باید بخوانند. امروز بعد از ازدواج مسائل خاصی بین زن و شوهر پیش می آیند و این چیزی است که رو به افزایش است. صرفاً به
دلیل تأثیر بیشتر آنها از مطالب است و جاذبه های دنیاوی و کمتر به ایمان خود و دستور خداوند متعال می کنند. اگر ایمان خود را تقدم داشته باشند و این گونه دعا بخوانند و پدر و مادر نیز وظایف خود را به این شکل انجام دهند، ازدواج پا بر جا می ماند. معنای این دعا این است که خدایا بر روابط دو جانبه آنها مبارک باد و بر روابط آن دو که با دیگران ساخته شده است برکت ده و بر فرزندانشان برکت ده. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در مورد این می نویسند: پس از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنها را تنها گذاشتند و بازگشتند. پس از آن روزی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به زیارت حضرت فاطمه تشریف بردند، با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صحبت کردند که حارث بن نعمان انصاری چند خانه در اختیار دارد و گفت اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بهش بگویند که یکی از آنها را خالی کند تا به ایشان نزدیک شوند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند به خاطر ما خانه های زیادی را خالی کرده است، اکنون از درخواست بیشتر از او خجالت میکشم. به نحو حارث متوجه این موضوع شد، با دویدن به نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، هرچه دارم مال شماست، به خدا سوگند هرچه از من بپذیرید موجب شادی من بیشتر از آنچه نزد من است می شود. سپس این صحابی با اصرار یکی از خانه های خود را خالی کرد و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرضه داشت. پس از آن حضرت علی و حضرت فاطمه به این خانه نقل مکان کردند. علیرغم شرایط سخت و فقر و تنگدستی، حضرت علی حضرت فاطمه تقوا و قناعت نشان دادند. حضرت علی در احادیث نقل شده است که حضرت فاطمه از ناراحتی دستان خود از کار کردن آسیاب شکایت کردند. عده‌ای از اسیران را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آورده بودند و آن حضرت به دیدار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت و به آن حضرت نگفت. با حضرت عایشه را ملاقات کرد و علت آمدنش را به ایشان اطلاع داد. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بازگشتند، حضرت عایشه از زیارت حضرت فاطمه خبر دادند. حضرت فاطمه میگوید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حالی که ما در بستر خوابیده بودیم به دیدار ما آمدند. نزدیک بود که برخیزیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما دستور دادند همینطور بمانیم. سپس بین ما نشستند و من می توانستم خنکی پاهایش را روی سینم حس کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا شما را از چیزی بهتر از آنچه خواستید نگاه نکنم؟ این است که وقتی هر دو در بستر می خوابید 34 مرتبه الله اکبر، 33 مرتبه سبحان الله و 33 مرتبه الحمدلله بخوانید. این برای هر دوی شما بهتر از کارگر است. حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت می‌کنند که حضرت فاطمه برای درخواست کارگر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و از ناراحتی کار خود شکایت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند از اینجا کارگری ناخواهی یافت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا چیزی به تو نگویم که برای تو از کارگر بهتر است؟ هنگامی که به رخت خواب رفتی 33 مرتبه سبحان الله، 33 مرتبه الحمدلله و 34 مرتبه الله اکبر بخوانید. این روایتی از صحیح مسلم است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ضمن ذکر سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این واقعه را با استناد به صحیح بخاری ذکر می‌کنند. می‌فرمایند حضرت فاطمه رضی الله عنها شکایت کردند که بر اثر ساییدن دست دوچار ناراحتی شده است. در همان زمان بود که تعدادی از اسیران را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آورده بودند و به زیارت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفت، اما پیامبر در خانه نبودند و علت زیارت عایشه را به اطلاع ایشان رسانده شد. او به زیارت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت، اما پیامبر در خانه نبودند و علت زیارت عایشه را به اطلاع ایشان رسانده شد و سپس به خانه خود بازگشتند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به خانه بازگشتند، حضرت عایشه از زیارت حضرت فاطمه خبر دادند که پیامبر اکرم
صلی الله علیه و آله و سلم در حالی که در بستر خود خوابیده بودند به منزل آن حضرت زیارت کردم. میگوید هنگامی که اومدن خواستم بیستم ولی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند همانجا که هستی دراز بکش. بعد بین هر دوی ما نشستن. من خنکی پاهایشان را روی سینم حس کردم. هنگامی که نشستن فرمودند آیا چیزی بهتر از آنچه خواسته بودی به تو نگویم؟ این است که وقتی در رخت خواب خود دراز کشیدید 34 مرتبه الله اکبر را تسبیح کنید، 33 مرتبه سبحان الله و 33 مرتبه الحمدلله بگویید. این برای شما بهتر از یک کارگر خواهد بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند این واقع نشان می‌دهد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در تقسیم مال به قدری دقت می‌کردند که علی رغم نیاز حضرت فاطمه به کارگر و ناراحتی در دستانش از ساییدن آسیاب، اما با وجود این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کارگری به آنها ندادند. در عوض آنان را به دعا توصیه فرمودند و توجه آنان را به سوی خداوند متعال معطوف کردند. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌خواستند می‌توانستند به حضرت فاطمه کارگری عطا کنند، زیرا هرگاه ثروتی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌رسید و تقسیم می‌شد بین اصحاب تقسیم می‌شد و حضرت علی بر آن نیز حق داشتند و حضرت فاطمه نیز حق داشت. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم احتیاط کردند و مایل نبودند بخشی از آن دارایی را به نزدیکان خود و خویشاوندان بدهند، زیرا ممکن بود در آینده برخی نتایج اشتباه بگیرند و پادشاهان صلاح بدانند که آن اموال را حفظ کنند. ثروت مردم برای خودشان متاسفانه حاکمان مسلمان امروز این را مناسب می‌دانند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ یک از اسیران زن و مرد را که نزد حضرت فاطمه آمده بودند برای تقسیم به حضرت فاطمه ندادند. در این موقع این نکته را نیز باید به خاطر داشت که خداوند متعال از این مال سهمی را برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و نزدیکانش قرار داده بودند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم از آن انفاق می‌کردند و به نزدیکان خود نیز می‌بخشیدند. تا چیزی به سهم خودشان نمی آمد آن را اصلا قبول نمی کردند و به نزدیکان یا خویشاوندان خود نمی دادند. آیا جهان می تواند پادشاهی را که این گونه از بیت المال محافظت می کند مثال بزند؟ اگر مصداق دارد فقط از بندگان آن پاک است، وگرنه در هیچ دین دیگری چنین مصداق‌هایی یافت نمی شود. ما باقی در آینده ذکر خواهد شد انشاءالله. من در این لحظه یک بار دیگر تقاضای دعا در روشنی شرایط فعلی جهان دارم. اکنون دنیای غرب، حتی نویسندگانی از ایالات متحده در روزنامه ها نوشته‌اند که غرب و آمریکا در تلاش برای ایجاد صلح و برقراری آتش بس در جنگ فعلی بین اسرائیل و حماس نقش خود را ایفا کنند. با این حال آنها همچنین می نویسند که به نظر می رسد به جای پایان دادن به جنگ آنها به دنبال شعله‌ور کردن آتش جنگ هستند. اخیراً اخباری مبنی بر استعفای یکی از مقامات برجسته ایالات متحده از وزارت امور خارجه منتشر شد، زیرا وضعیت به حدی اسفبار و ظلم بیش از حد علیه بسیاری از فلسطینی‌های بیگناه می شود و قدرت‌های بزرگ باید وارد عمل شود. از این رو این نشان می دهد که در بین آنها افراد خوش اخلاق نیز وجود دارند. گاهی اوقات در رسانه ها دیده می شود که حتی خاخام‌های یهودی برای حقوق آنها سخن می گویند، علیه بی‌عدالتی صحبت می کنند. حتی وزیر خارجه روسیه نیز اعلام کرده است که اگر وضعیت ادامه یابد این جنگ به سراسر منطقه سرایت خواهد کرد. به نظر من این جنگ ممکن است به سراسر جهان گسترش یابد. بنابراین این افراد باید به حواس خود بیایند. همانطور که قبلا اشاره کردم که جهان اسلام باید متحد شود و یک صدا صحبت کند.
اگر همه کشورهای مسلمان و گفته می شود حدود 53-54 کشور اسلامی وجود دارند، اگر همه آنها صدای یک پارچه را بلند کنند تأثیر گذار خواهد بود. یک یا دو صدایی تنها تأثیری ندارند. این راه برای دست یابی به صلح در جهان و پایان دادن به این جنگ است. از این رو کشورهای اسلامی باید برای ایفای نقش خود نهایت تلاش خود را به کار گیرند تا جهان را از نابودی نجات دهند. خداوند متعال به ایشان توفیق عنایت فرماید. به هر حال باید بر دعا تمرکز کنیم خداوند به این جنگ پایان دهد. باشد که خداوند فلسطینیان بیگناه را نجات دهد و آنها را از ظلم بیشتر نجات دهد. باشد که ظلم را از جهان هر کجا که باشد ریشه‌کن کند و خداوند متعال به ما توفیق دعا عطا فرماید. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.